سال عاشق یکی باشی، ترس داشته باشی از گفتن حرفت، همیشه مواظب باشی که مبادا کسی غیر تو جا بشه تو قلبش، کلی سختی بکشی حرف کسی رو باور نکنی، آخرش مال هم بشی تو مجبورت بکنی که ترکش بکنی. چرا این روزا هر جا که میرم باید اسم تو باشه؟ چرا باید پاره بشه دستان که دیگه توی رگام هیچ خونی نباشه؟ چرا این روزا هر کاری میکنم یکی منو مسخره میکنه؟ میبینی یه جوری داغون شدنه که هر شب بغض داره خفم میکنه. غیرتی بودم سره تو اون شب زیاد دادم، هرچی که گفتی شدم، زندگی من به باد دادم، انگاری رسمشینه یکی بود یکی نبود، همشون علکیه خوشبختی مال قصه ها بود. مادرم نگاه میکرد با گریه هم گریه میکرد، شب و روز وقت و بی وقت با عزشو نفری میکرد، رفتی و تیغ و سرم به قرد شده همدم من، خدا به چقدر ضربه بخورم از دمه کرد، عاشقت بودم حتی تو بدترین شرایطم، با این که رفتی ولی من هنوزم علاکتم، هنوزم لای تموم دفترام اسم توه، هنوزم که هنوزه بدجوری من خرابتم، خطی کشیدم رو خطای قبلی، خطی میشد از تابم ای مشت و دست زخمی، آواره تو تموم کوچه ها و خیابونا، مشتی نامسته بدجوری بد کردی. چرا وقتی یکی رو دوست داری اون راحت ول میکنه میره؟ چرا باید همه دوری کنه که هیچ کس جاشو واسد نگیره؟ چرا وقتی اشکامو میبینم میگم برچه گریه نمیکنه؟ چرا هرچقدر فریاد میزنم خدا اصلا هیچ کاری نمیکنه؟ چرا من که 19 سالمه باید با قرص آدم بشم؟ چرا باید تو سرین سال کم من معتاد سیگار بشم؟ چرا من این همه آدم تو دنیا، من که بد کسی رو نخواستم، تو این همه آدم دورته ولی من جز تو که کسی رو نداشتم. داد زدم سر هر کسی که راجع به ترفی میزد، من بودم شر کردم که هیچکی به دست نمیزد، تو شدی لیلی برات 100 دفعه غیر من مجنون، میبینی رو لبه مریم خودت بیا پرچم کن، بی خبر رفتی ولی 100 تا خبر از تو اومد، رسم دنیایی شده دل ببندی باد نمونم، زانوام خم شد منی که تو محله مردی بودم، لاتم باشی خورد میشه کمر جلوتم و بغل بکنم، همه چی دادم واسط ولی هیچ وقت نگفتم، واسط از همه پشت خوردم ولی بازم نگفتم، سر تو مادرم تا صبحش میریخ نگفتم، جلو همه خار شدم اگه نبود ازم گره کلفتن، بکردم حرف میزنی کاتش هستی پای حرفه، یادت گفتی هرچی بشه بازم منم آست قلبه، تویی که برای گریم دنیا رو به هم میریختی، میبینی چه زخمی زدی ای ولش هم نادشسته. بذاری تکس امیر دلتا، مرسی از آرمان تاجانی، پارسی سبیه کمپانی.